درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغال‌لخته قسمت 96 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. بعد از جنجالی که پنبه به پا کرد، عبدالله خان و ایشیل اومدن توی خونه خودشون و ایشیل میگه اون زن روانیه. من دیگه نمیتونم تو روی هیچ کس نگاه کنم. عبدالله خان میگه اینطوری نکن، منو نگاه کن. اگر بخوای توی یه هتل دیگه کار میکنی. اصلاً یه هتل دیگه افتتاح میکنم و تو میری اونجا. ایشیل دوباره گریه میکنه و میگه من بهت اعتماد کردم. تو نتونستی از من محافظت کنی. ببین به چه حال و روزی افتادم. عبدالله خان میگه اگر بهت اهمیت نمیدادم که الان اینجا نبودم. پنبه و بچه ها رفتن خونه و پنبه سکوت میکنه. مری میگه من برم یه سر به آلف بزنم. پنبه میگه مری وسایل آلف رو جمع کن و از اینجا با هم دیگه بریم پیش باباش. هر جا هست بچهش رو هم بردار ببر همونجا. من نمیتونم با پس مونده رابطه های اون اینجا مهد کودک باز کنم. من اونو با شرط و شروطی توی این خونه راه داده بودم. مصطفی میگه بچه گناه داره. پنبه میگه من گناه ندارم. نیلای دائم دخالت میکنه و پنبه رو پر میکنه. دعا بهش میگه نیلای تو هم پرش نکن تو رو خدا. پنبه میگه دخترم تو چی میگی؟ نباید یه آدم نرمال از اطرافیان شما وارد زندگی ما بشه؟ فاتح و مصطفی از دعا طرفداری میکنن و میگن این چه گناهی داره؟ نیلای به مصطفی میپره که تو حرف نزن. بذار شوهرش مثل وکیل جاش حرف بزنه. دعا میگه خدا رو شکر من به وکیل نیاز ندارم. خودم زبون دارم و حرف میزنم. پنبه خانم اگر اولین باری که شوهرتون خطا کرد طلاقش میدادین اینطوری نمیشد. شاید برای بار دوم این رو تجربه نمی کردین. نیلای میگه دعا جون مواظب باش فردا روزی ما هم همین نصیحت رو بهت نکنیم. فاتح به نیلای میپره و پنبه داد میزنه که بس دیگه. از یکی به دو کردن شما خسته شدم. به اندازه کافی خودم درد دارم. مری میره وسایل بچه رو جمع کنه و دعا بهش میگه تو میدونستی اینا با هم رابطه دارن؟ مری میگه آره ولی نشد صحبت کنی. هر کی با هر کی به مشکل میخوره آخرش این بچه کوچیک این وسط آسیب میبینه. دعا میگه به عبدالله خان زنگ بزن ببین کجاست. عبدالله خان جواب نمیده و باز دعا میگه فعلا آلف رو ببر خونه مامانم اونجا باشین. فاتح زنگ میزنه به نورسما و جریان رو تعریف میکنه و میگه من میدونم که از دست مامانم عصبانی هستی. متوجه هستم اما بهت نیاز داره. نورسما میگه باشه فاتح فردا میام. جریان رو برای فراز تعریف میکنه و فراز میگه پس سوژه از دستمون در رفت. مامانم چند وقت پیش حس کرده بود. نورسما چپ چپ نگاهش میکنه و فراز میگه میدونی که از اون نظر نمیگم. زود چشماتو گرد نکن. حتما این بار مامان طلاق میگیره. نورسما میگه 100 بار بهش گفتم طلاق بگیر ولی فکر نمیکنم. کاشکی که طلاق میگرفت. عمر و آذرخش و سلماز خانم اومدن خونه و سلماز خانم میگه برای عبدالله خان متاسفم. عمر میگه از اونجایی که زنداداشم همچین کاری کرد به نظرم دیگه حتما میخواد طلاق بگیره. آذرخش میگه اصلا فکر نمیکنم. مری با وسایل آلف میاد خونه آذرخش رو میگه پنبه خانم ما رو بیرون کرد. ایشیل به عبدالله خان میگه حالا چی میشه؟ عبدالله خان میگه فردا اول وقت درخواست طلاق میدم. بعدم بچم رو از اون خونه میارم و میگم وسایل تورم بیارن اینجا. دیگه بدون ترس و آزادانه زندگی خودمون رو میکنیم. نیلای میاد توی اتاق پنبه و بهش میگه مامان جون نمیدونم شاید نباید بهت میگفتم. ببین الان گذاشت و رفت. همین رو میخواست. مامان جون کاشکی دیگه لجبازی نکنی. ببین زنه رو گرفتی زیر مشت و لگد. دیگه هم نمیتونه بره بین مردم. دیگه طلاق بگیر. از بابام برای تو یار در نمیاد. پنبه میگه من دارم به این فکر میکنم چی بشه که این مرد به این خونه برگرده. نیلای میگه تو بازم اونو با این جریانات میخوای؟ پنبه میگه برای چی باید اونو بخوام؟ من فقط میخوام دلم خنک بشه و نتونه با اون زن باشه. نیلای میگه مامان من یه ایده ای دارم. دعا میاد به فاتح میگه مری با بچه رفته خونه مامانم اینا از اول میخواستن اون بچه رو خودشون نگه دارن ولی بابات راضی نشد. فاتح میگه دوباره این حرفا شروع شد. خانواده من خانواده تو. خواهش میکنم دیگه بحث نکنیم. مگه نمیبینیم مامانم چقدر زجر میکشه؟ دعا میگه به لطف تو من بهتر از همه طعم اون رنج رو چشیدم فاتح. نیلای ذوالفقار رو صدا میکنه و اتفاقات رو براش تعریف میکنه و میگه ما باید یه کاری بکنیم. مامان فردا سکته میکنه. ذوالفقار میگه استغفرالله این چه حرفیه میزنی؟
نیلای میگه من و تو باید کمک کنیم مامان سکته کنه، بابا برگرده خونه. تو هم باید ببری برسونیش بیمارستان. همه ای کارا رو انجام دادیم. یکی از کسایی که مامان بهش کمک کرده و درس خونده الان دکتر شده و کارا رو انجام میده. مری به اسکان زنگ میزنه و باز میبینه که تلفنش در دسترس نیست. میاد سر صبحونه و جریان رو برای همه تعریف میکنه. اونا هم میگن برای چی تو این کارو کردی؟ عمر میگه اسکان همچین آدمی نیست که پول کسی رو برداره و فرار کنه. چقدر پول بهش دادی؟ آذرخش میگه عمر مگه تو نگفتی اون 2 سال پیداش نمیشه؟ مری میگه همه پولم رو بهش دادم. اعتماد کردم. سلماس خانم میگه دخترم تو احمقی؟ کسی رو که نمیشناسی چرا همه پولتو بهش میدی؟ مری میگه من نمیتونم اینجا بشینم. برم ببینم توی خونش هست یا نه. یه سر و گوشی آب بدم و برگردم. نیلای میاد به پنبه میگه با دکتر صحبت کردی؟ پنبه میگه باهاش صحبت کردم. گفت تو حالت عادی همچین کاری نمی کنم ولی شما برای من عزیزی. نمیتونم روتون رو زمین بندازم. نیلای میگه من اگر پیدات بکنم باورپذیر نمیشه. تو برو آشپزخونه و ذوالفقار متوجه میشه که تو سکته کردی. پنبه میاد توی آشپزخونه و میگه وای نفسم بالا نمیاد و حیات بهش آب میده و پنبه خودش رو میزنه به حال بد و ذوالفقار به حیات میگه برو همه رو صدا کن. نیلای و مصطفی و دو و فاطمه میان پایین و نیلای به ذوالفقار زنگ میزنه و میگه باشه تو تنهاش نذار ما هم الان میایم بیمارستان. نورسما سر صبحونه خیلی ناراحته و آسوده ازش میپرسه چرا انقدر پکری؟ مشکلی هست؟ فراز و نورسما میگن مشکلی نیست. فاتح به نورسما زنگ میزنه و میگه مامان سکته کرده. موقعی که نورسما آماده میشه بره آسوده به پسرش و گوکان میگه من میدونستم. خبر داشتم که اینا یه رابطه‌ای با هم دارن. مصطفی به عبدالله خان زنگ میزنه و ایشیل میگه تو رو خدا جواب نده. عبدالله خان میگه نمیشه تلفن مصطفی رو جواب ندم. مصطفی به پدرش میگه مامانم سکته کرده. ما داریم میریم بیمارستان. البته اگر هنوز برات سر سوزنی اهمیت داره. مری میره جلوی خونه اسکان و با یه زن غریبه روبرو میشه و ازش میپرسه اسکان نیست؟ شوهر اون زن میاد و میگه ما کسی رو به عنوان اسکان نمیشناسیم. این خونه رو از کسی دیگه اجاره موقت کردیم. حال مری اونجا به هم میریزه. پنبه رو توی بیمارستان بستری کردن و به ذوالفقار میگه میترسم که لو بره. ذوالفقار میگه ماما نترس. یه کم دیگه همه میرسن و چشماتو ببند. ولی من میترسم این کاری که داریم انجام میدیم به واقعیت تبدیل بشه. بچه‌های پنبه میان و پنبه خودشو میزنه به حال بد و ذوالفقار میگه حال مادرتون خوب نیست و پنبه میگه بچه‌هامو نترسون. فعلا خوبم. نیلای میگه مامان جون تو به این چیزا فکر نکن. ما میریم بیرون استراحت کن. تو قلبتو خسته نکن. وقتی میان بیرون نیلای از ذوالفقار میپرسه تعریف کن دیگه چی شد؟ ذوالفقارم میگه آبجی حیات اول شک کرد وگرنه که من عقلم از کجا برسه که یه نفر دچار حمله قلبی شده. عبدالله خان میاد بیمارستان و میگه چی شده چطوره؟ فاتح میگه داشت به خاطر تو میمرد. اصلا وجدان نداری؟ مصطفی میگه الان تو روت نگاه میکنیم به خاطر مامانم هست. اگر یکم وجدان داری دیگه دست از ناراحت کردن این زن بردار. لمون هم از طریق نیلای متوجه شده و میاد بیمارستان. وقتی عبدالله خان میاد داخل پنبه سمت پنجره رو نگاه میکنه و میگه برای چی اومدی؟ عبدالله خان میگه باور کن که منم نمیخواستم اینطوری بشه. پنبه میگه پس برای چی؟ به یه ذخیره و یدک نیاز داشتی؟ مگه منو دوست نداشتی؟ مگه من خوشگل نبودم؟ من باهات چیکار کردم که اینطوری بیرحمانه با قلب من بازی میکنی؟ آقا عبدالله دیگه آزادی. من جونمو از سر راه نیاوردم. عبدالله خان میگه خودتو خسته نکن. درباره اینا بعداً حرف میزنیم. مری با حال خراب و بد میاد خونه و جریانو برای آذرخشینا تعریف میکنه. عمر میگه یکم پیش بهم یه خبر مشابه رسیده که دفتر کارش هم اجاره‌ای بوده. مری میگه حالا من چیکار کنم؟ آذرخش میگه بالاخره یه جایی این مرد رو گیر میندازن. عمر ناراحته و میگه مری هر کاری که از دستم بر بیاد برای پیدا کردن این مرد میکنم. لطفاً فکر پول و اینا رو نکن چون واقعاً من خودم رو مقصر میدونم. مری میگه بیشتر از همه از این ناراحتم که به خاطر پولم بهم نزدیک شد و داراییم که حاصل یه عمر زحمتم بوده. نیلای میاد میگه مامان بابا جلوی در وایساده. پنبه میگه شما به پدرتون پشت نکنین. اون هر بدی کرده به من کرده. شما بهش بی احترامی نکنین.
یوسف به عمر زنگ میزنه و خبر سکته پنبه رو بهش میگه و عمرم میگه باشه من میرم بیمارستان. نورسما میاد بیمارستان و عبدالله خان میگه کی به تو گفته بیای اینجا؟ نورسما میگه تو داری اینو به من میگی؟ در واقع من باید اینو از تو بپرسم. اگر بلایی سر مامانم میومد چطوری میخواستی توی چشمای ما نگاه کنی؟ بابا تو قهرمان من بودی. چطور میتونی دوباره همون عذاب رو به ما تحمیل کنی؟ تو دختر خودت رو متهم به هرزگی کردی. تو منو از خونم آواره کردی. یه تریلی حرف بارم کردی. برات متاسفم بابا. عبدالله خان زیر حرفای نورسما له میشه. وقتی نورسما میاد عیادت پنبه میگه یکی از دلایلی که قلبم وایساد توی نورسما. همدیگر رو بغل میکنن و دعا میگه ما میریم بیرون شما رو تنها میذاریم. نورسما جریان از مادرش میپرسه و پنبه هم همه چی رو تعریف میکنه و نورسما میگه یعنی همه چی رو به جون خریده دیگه پس بره به راهش. پنبه میگه من بچه‌هامو دوست داشتم ولی قدرمو ندونستن. همش شوهرم کردم. شوهرم هم قدرمو ندونست. وقتی عمرم تموم بشه میفهمی. نورسما میگه مامان ما به عنوان بچه‌هات میتونیم همه چی رو جبران کنیم. دیگه جدا شو. ایشیل زنگ میزنه به عبدالله خان و اونم رد تماس میده. مری داره تمام عکسای خودش رو اسکان و پاک میکنه. عمر میاد به برادرش بلا به دور میگه و جریان رفتن مری به خونه آذرخش و اینکه پنبه خانم بیرونش کرده. میگه ولی تو فعلا کاری نکن و چیزی نگو تا کسی چیزی نگفته. فعلا حال زنداداشم خوب نیست. آذرخش از طریق دعا حال پنبه رو میپرسه. یکی از مشتریای هتل به کرای و متخان میگه از دستتون شکایت میکنم. این هله هایی که دارین من خوردم حالم خراب شد. تا صبح دلپیچه داشتم. کرای به متخان میگه میخوایم به خانوادتون زنگ بزنین. الان از بازرسی میان. دفنه میاد سراغ ایشیلو میگیره و متخان جریان رو براش تعریف میکنه و دفنه به ایشیل زنگ میزنه و میگه ناراحت نباش الان میام پیشت. یه بسته لباس برای آذرخش میاد و بیریل در رو باز میکنه و به پستچی میگه بدین به من میدم بهشون. بسته رو باز میکنه و از روی مارکش میفهمه که از کدوم فروشگاه خریداری شده. میگه خب از اونجا سفارش میدم. دوباره بسته‌بندی و جمع و جور میکنه. پنبه داره ترخیص میشه و فاتح به نورسما و نیلای میگه شما برین خونه یه غذایی درست کنین که مامانمون همه رو دور هم سر سفره ببینه. عبدالله خان میاد میگه چی شده؟ داره ترخیص میشه؟ نیلای میگه بابا تو هم به خونه میای؟ عبدالله خان میگه دخترم باید از تو اجازه بگیرم؟ ذوالفقار نیلای و دخترها رو بردار ببر خونه ما با مادرتون میایم. فاتح و مصطفی برای پدرشون قیافه گرفتن و عبدالله خان میگه اگر چیزی هست بگین. فاتح میگه ما از این به بعد یه خواهشی داریم. اونم اینه که حال مامانمون خوب باشه. به خاطر همینم داریم توی صورتت نگاه میکنیم. مصطفی میگه اگر بلایی سر مامانم بیاد تو رو هرگز نمیبخشم بابا. ایشیل همه جریان رو برای دفنه تعریف میکنه و دفنه میگه واقعا فکر نمیکردم. راستش یه ذره شک کرده بودم. ولی نمیدونستم که در این حده. تو با رئیسمون توی رابطه باشی. ایشیل میگه طرف منو اینجا گذاشته و جواب تماسامم نمیده. اون پنبه خودش رو به مریضی زده تا عبدالله خانو با خودش ببره توی خونه. اگر ما باشیم با طرف بای بای میکنیم نه اینکه بریم ترشی شوهرمون رو بندازیم. نیلای به مادرش خبر میده که اینطوری شده و سوتاب میگه این موضوع دروغه. انشالله که تو باور نکردی. نیلای میگه مامان تو از کجا فهمیدی؟ سوتاب میگه تو مادرتو خیلی دست کم گرفتی. آسوده به فراز میگه حتما الان زنت رو به خونه راه دادن ولی تو رو راه ندادن. فراز میگه خب تازه از بیمارستان ترخیص شدن. برن یکم استراحت کنن. اینطوری هم نیست که بخوان منو بیرون کنن. آسوده میگه باورم نمیشه یه زن به خاطر شوهرش به همچین روزی بیفته. اون در واقع یه بار خیانت کرد. بعد از اینکه بچه دوست دخترش رو برد به خونه چه انتظاری داشت؟ پنبه رو آوردن خونه و نیلای میگه حالا که دور هم جمع شدیم یه شام بخوریم. پنبه میگه الکی سر من رو با این چیزا گرم نکنی. عبدالله خان تو چجوری رود شد که برگردی به این خونه؟ نیلای میگه مامان بابام به خاطر تو خیلی ترسید. عبدالله خان میگه آره ترسیدم مگه میشه نترسم؟ مگه من میخواستم که همچین بلایی سر تو بیاد پنبه خانوم؟ پنبه میگه تو کاری نکنی بلایی سر من نمیاد. حالا که با همه بچه‌هام اینجا هستین همشون باید بشنون.
دیگه از الان آزاد هستی. برای طلاق هر چیزی که نیازه بیار امضا بزنم. عبدالله خان میگه تو جدی هستی؟ تو اول سعی کن خوب بشی، بعداً مفصل در این باره صحبت میکنیم. من میرم به آلف سر بزنم. سر جریان بچه دعواشون میشه و فاتح میپره به پدرش که داریم میگیم نمیخوایمش. فاتح و عبدالله خان با هم دیگه بحثشون میشه و پنبه میگه بس دیگه با پسرم کلنجار نرو، میخوای من بمیرم؟ سلماز خانم با نوش سرگرمه و آذرخش میره به مری سر میزنه و میگه چرا نمیای بیرون؟ هیچ چیزی نمیخوری؟ خودتو توی اتاق حبس کردی. مری میگه نارویی که خوردم سیرم کرد، حال چیزی رو ندارم. وقتی کسی ازم درخواست کمک نکرده آخه چرا انقدر خودم رو کشتم که پولم رو بهش قرض بدم؟ جریان اون شبی که پیش اوزگان بوده رو برای آذرخش تعریف میکنه و میگه اون به من پیشنهاد اورلا رو داد، منم یه پیشنهاد رویایی گرفتم. برای اولین بار با کسی که توی زندگیم باهاش توی رابطه بودم انقدر احساس وابستگی کردم. آذرخش سعی میکنه مری رو دلداری بده و میگه من نمیذارم تو توی این اتاق خودتو حبس کنی. باید بیای بیرون و همون مری بگو بخند سابق بشی. پنبه خانمم سکته کرده و احتمالاً همه رفتن اونجا. یکم راجع به ایشیل صحبت میکنن و آذرخش و مری هر دوشون ایشیل رو محکوم میکنن به خاطر کاری که کرده. عبدالله خان میاد خونه و ایشیل بهش میگه نمیتونستی تلفنتو جواب بدی؟ من حتی نمیدونستم که تو برمیگردی به این خونه یا نه. روز پر از استرسی رو گذروندم. عبدالله خان میگه پیش مادر بچه‌هام بودم، حالش خوب نبود، نمیتونستم تلفن رو جواب بدم. ایشیل میگه شما همتون باور کردین که اون مریضه، اون خودشو به مریضی زده. سالها تو رو اینطوری پیش خودش نگه داشته. عبدالله خان میگه من با دکترش حرف زدم. همچین کاری ممکن نیست. اونم آدمی نیستش که همچین کاری بکنه. ایشیل میگه اتفاقا من اونو دیشب خیلی خوب شناختم. اون هر کاری میتونه انجام میده. عبدالله خان به ایشیل اطمینان میده که همه چیزو درست میکنه و آلو و مریرم از خونه سلماز خانم میاره پیش خودشون. اگر این ویدیو رو دوست داشتین تا اینجا لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. بچه‌های پنبه نشستن راجع به رفتار عجیب و غریب پنبه صحبت میکنن و از همدیگه میپرسن به نظر تو مادرمون طلاق میگیره یا نه؟ نورسما میگه نمیدونم، من برم یه سر بهش بزنم بعدم میرم خونه خودم. وقتی میره بالا از پشت در صدای نیلای و پنبه رو میشنوه که دارن با همدیگه حرف میزنن و نیلای میخنده و میگه من نمیذارم لو بری. واسه همینم مطمئن ترین شخص این خونه رو یعنی آبجی حیات رو وارد بازی کردم. پنبه میگه بذار اون دختره فکر کنه که قرار طلاق بگیرن. وقتی نیلای میاد بیرون از دیدن نورسما وحشت میکنه و نورسما بهش میگه زود باش، همه چیز رو بهم بگو. من حرفاتون رو شنیدم. نمیتونم چیزی از مادرم بپرسم. نیلای شروع میکنه به تعریف کردن ماجرا و نورسما میگه شما میدونین چی کار کردین؟ همه ما رو پریشون کردین. من داداشم فاتح. وقتی که میره تو اتاق مادرش چیزی راجع به این قضیه نمیگه و بهش میگه من میدونم چه حسی داره خیانت. وقتی که امید با همون کارو کرد فکر کردم که استخونام داره شکسته میشه. یه لحظه حس سکته قلبی به آدم دست میده. مامان آخه ارزششو داره که تو خودتو انقدر ناراحت کنی؟ پنبه میگه دخترم شنیدی که طلاق میگیرم. نورسما میگه طلاق بگیر، بچه‌هات مثل پروانه اطرافت میچرخن. تو یه زن قوی و زیبا هستی. پنبه میگه باشه، تو برو خونه. بار دیگه که اومدی با شوهرت بیا، بذار همه مشکلات تموم بشه. بعد از رفتن نورسما پیش خودش میگه نه اون زن میخواد من طلاق بگیرم تا اینکه رزق و روزی بچه‌ها و نوه‌هامو بخوره. بمیرم هم طلاق نمیگیرم. عبدالله خان به مری زنگ میزنه و میگه ببخشید زودتر از این نتونستم تماس بگیرم. مری میگه من الان تو وضعیتی نیستم که بخوام دلخور بشم، پیش خانوادم هستم، ولی من خیلی به آلف وابسته شدم و نمیتونم ازش جدا بشم. عبدالله خان میگه ما مخصوصا آلف خیلی بهت نیاز داریم، من بازم بهتون زنگ میزنم. آذرخش و عمر راجع به احوالاتی که مری داره با هم دیگه صحبت میکنن و عمر میگه من خیلی ناراحتم. آخه اوزکان پسر میامدی از من پول میگرفتی. من اون پولو به مری برمیگردونم. آذرخش میگه درد اون مرد پول گرفتن نبوده که میخواسته دزدی کنه. مری هم پول رو از طرف تو قبول نمیکنه. تو این کار دخالت نکن. نمیخوام نگران تو هم بشم.
نورسما وقتی میاد خونه به فراز میگه که مادرش واقعا سکته نکرده بود و خودشو به مریضی زده بوده. فراز به نورسما میگه خاطر جمع باشه. من هیچ وقت با تو این کارو نمی کنم. شب عبدالله خان میاد توی اتاق پنبه و پنبه میگه چرا اومدی اینجا؟ برو توی اتاق مهمون بخواب. عبدالله خان میگه باشه. وسایلمو جمع میکنم میرم توی اتاق مهمون. صبح خانواده سلماز خانم سر صبحونه هستن که بیریل با یه بشقاب شیرینی میاد و با مری آشنا میشه و میگه آذرخش از من چیزی نگفته بود؟ آذرخش میگه احتمالاً که فراموش کردم بگم. بیریل یکم از آلپ سوال میکنه و آذرخش میگه دختر خواهرمه، جریانش مفصله. سلماز خانم بیریل و دوست پسرش رو برای عصر دعوت میکنه. سر میز صبحونه نیلای به عبدالله خان میگه بابا تو دیشب اینجا موندی؟ پنبه میگه احتمالاً امروز همه وسایل تو جمع میکنی و میری آقا عبدالله. عبدالله خان میگه هر طور که تو بخوای پنبه خانم، تو به خودت استرس نده. پنبه میگه من چرا باید استرس داشته باشم؟ امروز روز تولدمه. همه به پنبه تولدشو تبریک میگن و نیلای اصرار میکنه که برات تولد بگیریم. شما اصلا هیچ کاری نکنین و من تمام کارش رو انجام میدم. فاتحه به عبدالله خان میگه تو هم باید بیای. مصطفی میگه درسته، به خاطر مامانم برای آخرین بار کنار هم باشیم. نورسما سر میز صبحونه متوجه میشه که آسوده جریان بیماری مادرش رو مطلع شده و به فراز میگه مامانم دیشب گفت که دفعه دیگه با شوهرت بیا. مهر خان اومده با کایهان و لمان راجع به اون اتفاقی که برای اون مرد افتاده و اینکه احتمال اینکه ازشون شکایت کنن هست صحبت میکنه. آسوده و فراز توی سالن شرکت عبدالله خان رو میبینن و فراز میگه بلا به دور باشه. عبدالله خان خودشو به نشنیدن میزنه و آسوده به عبدالله خان میگه فراز بهتون بلا به دور گفت. عبدالله خان میگه شنیدم خانم محترم. آسوده میگه من میخوام بدونم شما علیرغم تمام کارا همچنان دارین دنبال مورد غیر اخلاقی میگردین؟ عبدالله خان میگه شما کی هستین که موضوعات خانوادگی منو زیر سوال میبرین؟ آسوده ادامه میده که اگر موضوعات خانوادگی شما با آبروریزی توی هتلی که من شریکش هستم خاتمه پیدا بکنه به من هم ربط پیدا میکنه. فیلمای دوربین مداربسته رو نگاه کردم و بعدش هم پاکش کردم که دست کسی نیفته. چه بخوایم چه نخوایم هم شریک هستیم هم فامیل. عبدالله خان میگه مشغول کارهای خودتون باشین خانم محترم. آسوده به مصطفی و فاتح میگه بچه‌ها به نظرم وقت بازنشستگی باباتون رسیده. شما مسئولیت کار رو به گردن بگیرین و با هم پیشرفت کنیم. بعد از رفتن آسوده عبدالله خان میگه خدا ما رو گرفتار این زن نکنه. خیلی پرروه. فاتح میگه حرف بدی نزد که بابا. به نظرم تو به جای دشمنی با همه یه کمی برگرد و به خودت نگاه کن. پنبه به نیلای میگه آخه این فکر تولد از کجا اومد؟ ولی یه چیزی توی ذهنمه. چطوری که ما توی هتل جشن بگیریم؟ فقط باید باباتون رو قانع کنیم. نیلای میگه این کار رو به من بسپر. فکر کن مامان توی هتلی که اون زن آبروش رفته و ازش بیرون شده خانواده ما جمع بشیم و جشن بگیریم. غذاهایی که زهر ما کرده بوده رو دوباره میخوریم. پنبه میگه فقط میخوام قبل از جشن برم خونه این دختره و چند تا حرف بهش بزنم. نیلای میگه پیدا کردن خونش راحته. بعدش هم میریم به جشن. امشب ایشیل میمیره. پنبه میگه انشالله. سوتاب میاد دیدن پنبه و وقتی که میفهمه برای پنبه تولد گرفتن و دعوتش میکنن میگه این شام برای انتقام هست. بوی این وضعیت از 40 متری به مشامم میرسه. دعا میاد و سوتاب بهش خوش آمد میگه و پنبه میگه اینا هم رفتنشون از اول اشتباه بود. دعا میگه پنبه خانم لطفاً دوباره شروع نکنی. پنبه میگه وضعیتی که توی زندگیم ایجاد کردیم مشخصه. به خاطر اینکه توی صورتت نگاه میکنم و میتونی با هم یه جا زندگی کنی خدا رو شکر کن. سوتاب میره آشپزخونه و یه جوری به ذوالفقار میرسونه که منم از جریان خبر دارم. عمر میره اتاق برادرش رو یکم راجع به ماجراهای اخیر صحبت میکنن و عبدالله خان میگه دلم برای بچم تنگ شده ولی نمیتونم ببینمش. رابطه من و پنبه خانم خیلی وقته که تموم شده. میخوام اونطوری که دوست دارم زندگی کنم. عمر میگه به نظرم در مورد ایشیل عجله نکن. سعی کن اونو بشناسی. عبدالله خان جریان تولد پنبه رو عنوان میکنه و آذرخشینا رو هم دعوت میکنه.
نیلای به نورسما زنگ میزنه و تولد پنبه رو یادآوری میکنه و میگه امشب توی هتل قراره که جشن بگیریم. بعدم به متخان زنگ میزنه که کارای هتل رو انجام بده. متخان میره به کورای میگه امشب اینجا یه جشن قراره برگزار بشه و کل خانواده میان اینجا. قراره برای زنموم جشن بگیریم. کورای جریان رو به ایشیل خبر میده و ایشیل میگه دیشب گفته سکته کرده. لعنتی میخواد حال منو بگیره. شما کارتون رو انجام بدین، بعداً صحبت میکنیم. بعد از اینکه قطع میکنه میگه انشالله که آخرین تولدت باشه. نورسما زنگ میزنه به فراز و آسوده و فراز رو برای جشن تولد دعوت میکنه. فرازم به سختی آسوده رو راضی میکنه که با همدیگه برن تولد. بیریل میاد خونه آذرخش و خودش رو متعجب نشون میده از اینکه همون لباسی که تن آذرخش رو پوشیده. سلماس خانم از دوست پسرش میپرسه که کجاست و بیریل میگه با همدیگه دعوامون شده. بهترین کارو عمر و آذرخش انجام میدن که از همدیگه دور زندگی میکنن. وقتی آدم نزدیک باشه دعوا میشه. بعدم به سویلای میگه حالا که ما لباسمون مثل همه بیا یه عکس از ما بگیر. مثل دوقلوها شدیم. نیلای و ذوالفقار و پنبه سوار ماشین شدن و رفتن سمت خونه ایشیل. نیلای میگه ذوالفقار اینجا رو پیدا کرده. ذوالفقارم میگه تنها کسایی که اینجا اسباب کشی کردن اونا بودن. پنبه میگه شما تو ماشین منتظر بمونین. میره زنگ خونه ایشیل رو میزنه و ایشیل فکر میکنه که عبدالله خان اومده. وقتی پنبه رو میبینه میگه شما اینجا چی کار میکنی؟ پنبه میگه ما عادت داریم به خونه صاحب عزا برای عرض تسلیت بیایم. مراسم ختم توه. دیروز تو رو کشتم، امروزم اومدم دفنت کنم. ایشیل میگه دلم برات میسوزه. مثل دخترای دبیرستانی با دروغ و مریضی و بیمارستان اونو پیش خودت نگه میداری؟ بعدم بلند شدی تا اینجا اومدی؟ پنبه میگه برای اینکه اون پیشم بمونه نیازی نیست کاری بکنم. عبدالله خانم این کارو کرد و رفت خوشگذرونی کرد. بعد به خونش برگشت. دوباره هم همینطوری میشه. ایشیل میگه برای جدایی از تو روز شماری میکنه. پنبه میگه به خاطر همین برای معذرت خواهی از زنش توی هتل داره برام جشن تولد میگیره تا سورپرایزم بکنه. ما طلاق نمیگیریم. من همراه شوهرم شمهای روی کیک و فوت میکنم. فقط یاد تو همراه اون شم خاموش میشه. ایشیل میگه عبدالله خان عاشق منه. من فقط دلم به حالت میسوزه. امیدوارم سریعتر از شر تو خلاص بشه. الانم گم شو از خونم برو بیرون. پنبه میگه تا من نمیرم تو نمیتونی روی خوش ببینی. طلاق نمیگیرم. اگر نیاز باشه یه زن دیگه جور میکنم با شوهرم وارد رابطه بشه ولی بازم نمیذارم تو برنده بشی. الانم توی خونه ای که برای یه فاحشه گرفته شده بشین و از زندگی توی اینجا لذت ببر. بعد از رفتن پنبه ایشیل در رو میکوبه و شروع میکنه به پاشوندن وسایل و داد میزنه که روانی. مصطفی توی اتاق پدرش رو به عبدالله خان میگه امشب بیا. به جبران تمام کارایی که برات کرده کنارش بیست و بعدش هر کاری که خواستی بکن. ایشیل به عبدالله خان زنگ میزنه و مصطفی میگه لطفاً جلوی من صحبت نکن. ایشیل وقتی که میبینه عبدالله خان رد تماس داده پیش خودش میگه پس اینطوری عبدالله خان من بهت گفته بودم که شبیه آلو نیستم. زنگ میزنه به یه نفر و میگه کار بزرگی باهات دارم. اگر کاری رو که بهت میگم بکنی کل زندگیت رو گارانتی میکنم. آذرخش از مری میپرسه عبدالله خان بهت زنگ نزد؟ نمیخواد دخترش رو ببینه؟ عمر میگه با من صحبت کرده روش نمیشه بیاد اینجا. سلماس خانم میاد و میگه من چرا اینجا هستم؟ اینجا کجاست؟ منو ببریم به خونه خودم. عمر به سلماس خانم میگه باشه دستتون رو بدین به من با هم دیگه میریم. مری به آذرخش میگه تو هم برو یکم دور بزنین تا یادش بیاد. توی ماشین سلماس خانم به خودش میاد و میگه چرا مری نیومد؟ مگه قرار نیست بریم جشن تولد؟ عمر به آذرخش میگه به مری زنگ بزن که بیاد پایین. کیک تولد میرسه و دفنه موقع رفتن متوجه میشه که برای پنبه جشن گرفتن. به متخان میگه من دیروز با ایشیل صحبت کردم چیزی نگفت. متخان میگه اگر میخوای با ایشیل در ارتباط باشی به خودت ربط داره ولی زنمون برام خیلی زحمت کشیده و نمیخوام راجع به این مسائل حرف بزنم. مهمونا کم کم دارن میان و
پنبه میاد میگه اینجا چقدر زیبا شده، به خاطر من آماده کردی؟ آسوده و فراز و نورسما هم میان و آسوده به بچه ها میگه شما برین دستاشونو ببوسین و قهر و کدورت تموم بشه. بعدم میاد به پنبه میگه بلا به دور باشه. از این به بعد باید به خاطر خودتون زندگی کنین. فراز دست پنبه رو میبوسه و میره سمت عبدالله خان. عبدالله خان دستشو میاره بالا به زور و فراز دستشو میبوسه. آسوده نگاه برنده به عبدالله خان میکنه. همه دارن شام میخورن و در حال خنده و گفتگو هستن. کیک تولدم آماده میشه و میارن سر میز و ایشیل هم داره از دوربین همه چیز رو میبینه. نیلای میگه مامان جون به خاطر جشن تولد سخنرانی میکنی دیگه. بابا تو هم برو پیش مامان. پنبه و عبدالله خان کنار هم میستن و پنبه میگه این اولین باریه که جشن تولد میگیرم. میدونین که ما عادت به جشن گرفتن نداریم. اما دست نیلای درد نکنه. امسال خیلی اصرار کرد. منم که دیروز خودم رو انقدر نزدیک به مرگ حس کردم چیزی نمونده بود که ایست قلبی بکنم. وقتی افتادم روی زمین همه زندگی مثل یه فیلم کوتاه جلوی چشمم ظاهر شد. من زندگیم رو وقف بچه هام کردم و همینطور شوهرم. دستش رو میندازه دور دست عبدالله خان. ایشیل با دستای لرزون داره فیلمو میبینه. دعا میگه پنبه خانم آرزو کنی. پنبه شمها رو فوت میکنه و همه براش دست میزنن و به عبدالله خان میگه تو هم حلالم کن. عبدالله خان رو بغل میکنه و عبدالله خان میگه حلالت باشه. در واقع تو هستی که باید حقت رو حلالم کنی. ایشیل با چشمهای از حلقه بیرون زده داره فیلم رو نگاه میکنه. کیک رو دوباره برمیگردونن به آشپزخونه و کیک برش میخوره و یه گل تزیینی میاد روی برش کیک پنبه و یه سرنگ پر از زهر که روی کیک خالی میشه. برش کیک پنبه مخصوص آورده میشه. فاتح میخواد کیک رو برداره که دعا بهش میگه عزیزم ول کن اون مال پنبه خانومه مثل بچه ها میمونی ها. پنبه میگه پسرم من که دلم نمیاد بیا تو بخور. با هم دیگه هی تعارف میکنن و آخرش فاتح میگه نه مامان جون کیک مال توه. مصطفی میگه این وقتی بچه‌ام بود همینطوری بود. جشن تولد هر کسی میرفتیم میخواست قاچ اولو بخوره. پنبه کیکو میخوره و میگه خیلی خوشمزه است. دوربین از نگاه پنبه روی افراد میچرخه. آسوده، عامر، آذرخش، نیلای، دعا، فاتح، مصطفی. پنبه بعد از اینکه یکم کیکو میخوره حالش به هم میریزه و همه رو تار میبینه. نورسما متوجهش میشه و میخواد بهش لیوان آبو بده. پنبه هنوز دستش به لیوان آب نرسیده میفته روی زمین و همه دورش جمع میشن و میگن آمبولانس خبر کنی. تیم فوریت پزشکی میان و با آمبولانس میبرنش. همه به دنبال آمبولانسن و عبدالله خان توی ماشین شخصی خودش داره میره و به راننده میگه زود باش. نزار دور بشه. دنبالش برو. یه ماشین میپیچه جلوی ماشین عبدالله خان و از لاین خارج میشن. یه کامیون هم میاد میزنه بهشون. توی اتاق مخصوص مراقبت‌های ویژه 2 تخت هست که پنبه و عبدالله خان روش خوابیدن و هر دو توی کما هستن. همه آدمایی که توی جشن تولد بودن هم اومدن پشت در اتاق و با ناراحتی نشستن. مانیتور پنبه از کار میفته و صدای بوق. دکترها و پرستارا برای احیا میان. یکی از دکترها میاد بیرون و میگه متاسفم مریض رو از دست دادیم. همه به هم میریزن و نورسما و فاتح و مصطفی حالشون به هم میریزه و نورسما برادراشو بغل میکنه و شروع میکنه به ناآرومی و ناراحتی. نیلای میگه پس کدومشون بودن؟ دوستان عزیزم اگر یوتیوب اجازه بده من سعی کردم قسمت‌های خداحافظی سیبل تاسچی اغلو بازیگر شخصیت پنبه رو براتون بذارم. چون که آخرین بازی ایشون توی این سریال بوده و شخصیت پنبه حذف میشه. سعی کردم سکانس‌های آخر رو براتون خوب تصویر سازی کنم. امیدوارم که راضی بوده باشین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.